داملای عزیز سوال دارم. من یک زن که خود را مسلمان حساب میکند میگوید که الحمدلله مسلمانم، لکن میگوید از بین مردها مرد ریشدار را بد میبینم، از بین زنها زن سطردار را بد میبینم. آیا این چه حکم دارد؟ از بین مردها مرد ریشدار را بد میبینم و از بین زنها زن سطردار را بد میبینم. شرکت شفافرما داروهایی را پیشنهاد میکند که برای بیماری‌های درونی و بیرونی انسان دوا بخشند. از قبیل فشار بلندی، گایمرید، بیماری‌های معده، روده، گرده، جگر، عضوهای هاضمه، درد گلو، راه نفس و غیره. اینچنین اگر شما بیماری‌های پوست دارید به مانند پسریاس، سفیدشوی پوست، داغ‌های سیاه، پس داروهای شفافرما به شما کمک میرسانند. غیر از این اگر شما مشکل‌های اورولوژی و گینکولوژی داشته باشید، پس به شرکت شفافرما مراجعت نمایید و اینچنین مشورت طبی بگیرید. همچنین برای زیاد کردن ریش و موی سر، با قوت کردن مردانگی، داروهایی را با نمود کپسول و روغنی که به صدها در دوا دارند پیشنهاد می‌نمایند. السلام علیکم دوستان عزیز. آیا شما برای گذشتن از سرحد دشواری میکشید؟ مهلت حجت‌هایتان به آخر رسیده است؟ پس من برای شما خدمت رسانی شرکت نور محمد را پیشنهاد میکنم. با ماشین‌های نو و زمانوی، با باوری و اعتماد کامل، توسط رانندگان مرد و زن شما را از منزل استقامتیتان تا خط سرحد برده برای عبور مرز مساعدت می نمایند. یادآور می شویم که اگر شما از نام شبکه حاجی میرزا مراجعت نمایید، برایتان تخفیف ارائه کرده می شود. عبادت در نزد خدا قدر و قیمت ندارد تا زمان شوهر از تو راضی نباشد. سخن پیغمبر است، به خدا قسم یگان جمله از خودم در همین جا علاوه نمیکنم. چیزی میگویم شما بعد نمازم از من پرسید، در راست هر یک جمله یک حدیث نگفتم، به خدا قسم من گفتی همون بچه ها که نام میگردانه. چه عبادتی چه معنی دارد؟ و دوستی نزدیکترین هم شوهرت است. در همه سختی ها همین شوهر در کار می شود. احترام کن، گپی گنده نکن، یکان سخنی بد و قبیح نکن، احترام کن شوهرت، به قدر شوهرت برد. تمام دفگردانی میکنی، زبان درازی میکنی، پیشگاه خدا در فردا جواب میگویی. و این خاطر دادر عزیز همان کسیته های پیش تماشا کنیم، گوش اندازیم، اطراف اینها من گفتگی هستم. دیگر در اطراف همینان ننویسیم برادرای عزیز، زیاد شده است. من میدانم خیلی همه بیچاره درد دل دارند، خواه زنها درد دل دارند از پشت مردها، خواه مردهاش از پشت زنها درد دل دارند. لیکن برای همین شما بس است همین قدر گوش کردن، همین قفه، همین خلاصه که احترام کنید، به قدر یک دیگر تان رسید، دشنام نکنید. زنی خوب است چیکار کنیم؟ خیلی خدا نتتون چیکار کنیم؟ ما خوب است، زنی خوب به هر چیزی خوب است. در عمرت کسل نمیشه تا اگر خدا یگان بیماری را بالات نیاره. رسول اکرم گفتن من سعادت ابن آدم ثلاث، در بعض روایت 4 آمده است. خوشبخترین مرد دارای 3 چیز است، بعضیا دارای 4 چیز گفتند. یکی زن خوب، دوم خانه خوب، سوم سواره خوب، در بعض روایت 4مش همسایه خوب آمده است. کسی همین 4 چیز داشته باشد خوشبخترین مرد است. خوشبخترین کدام داری خوش به حالت بدلت خرسان شد. کامت که نداری اکو دعا که خدا از امینا اگر با نصیبت کنه تو از جمله خوشبخترین مردکا هستی. ماشین خوب، خانه خوب، زن خوب، همسایه خوب، همین 4 چیز. این حدیث پیغمبر است. در دیگر حدیث پیغمبر گفت من رزقه الله امرأة صالحه فقد اعانه فی شطر دینی فلیتق الله فی شطر الباقی. روایت طبرانی هست. حبیب خدا گفت کدام مرد را که خدا اگر زنی خوب داد نصف دینش کامل شد، پس در نصف دین دیگر خودت کوشش کن. آزی خیلی آدم خدا داد در کار که زنی خوب بیاید. خدا رحمت شون کنه، خدا خوب شون کنه، خدا نیک شون کنه،
خوب باشن انشاءالله این هم آرامی شما هست، هم آبادی جمعیت است. گندشان کند البته خانه هم ناآرام، مردک هم ناآرام، خودش هم ناآرام، فرزندا هم ناآرام. خیلی بدبختی های زیاد دارد. افسوس که این مادرای ما اطراف همین حیات حضرت فاطمه را تماشا کنیم. چه حیاتی خوشرو داشت، چه حیاتی زیبا داشت. فطرت تو جذبه ها دارد بلند، چشم و هوش از اسوه زهرا مبند. محمد اقبال لاهوری میگد، این مادر عزیز میگد همه چشم و هوش نمیگد زندگی فاطمه را کتابش بخوان. کتابی که فاطمه حیات او را کتاب کردن، حیاتش بخوان، از حیات او درس بگی تا حسین شاخ تو بار آورد، موسمی پیشین به گلزار آورد. اگر تو خدمتگار شوی، رنگ فاطمه شوی، مثل فاطمه شوی، از شکم تو حسین به دنیا می آید، از شکم تو حسن به دنیا می آید. ای خدای، این در همو مردهای پیشم بود. برادرای عزیز غمگین نباشین، فقط دعا کنین، شبها خیزین، نمازهای تهجد. این زنی بدم داشتن یک طرفش خوبه که با خدا پادا شد میته، ای همه طرف اگر با خدا بتد با کم کم مست میشه. یک طرف با مثال یک زنکی گنده های، یگان رفیقی گنده های، یگان دشمنه بود بالای سر دمی مانه، به خاطر حکمت خدا هست ایمون طرف را پاداش دادن بگیره، اجر دادن بگیره. برای همین انشاءالله من باوری دارم که تا او اندازه زنهای گنده که در کتاب ها بعضی وقت میخوانیم، تا او اندازه انشاءالله امروز فکر میکنم وجود نداره. به هر حالم باشد دادرای عزیز، در کدام تو اگر زنی گنده باشد، اولا دعا کن که خدا فعل اخلاقش دیگرگون کنه. اگر قوتت نرسید، محتاج نصیحت باشه، من برادر تو یه روز دعوت که میریم نصیحتش میکنیم، میریم نصیحت میکنیم به خاطر خدا، به خاطر رسول خدا، به خاطر تو برادر مسلمان. من خودم شخصا همراه تو میرم دعوتش میکنیم، خبرش میتیم انشاءالله شاید نیک شود. زیرا غم شما غم ما هست به خدا، خرسندی شما خرسندی ما هست. نمیخواهم که جوان ها آمده در پیش من گریه کنند. والله که در پیش من جوان ها گریه میکنند. جوانم نیست، قریب 30 ساله، 40 ساله، 45 ساله مردک با آب چشم گپ میزند از زیان و ضرر زنش. من بچه او میشم، من دادر او میشم، به خدا طاقت نمیکنم آب چشم او را میبینم. السلام علیکم حاجی محترم. خداوند زبانت را باز شیرین تر گرداند و سخنانت را باز تأثیر کننده گرداند. اگر در پیشگاه خدا با این سخنم گناهگار نشوم، از پدر و مادرم دیده تو را دوست می‌دارم، زیرا هزارها کس از صحبتتون راه درست یافتند. داملای عزیز سوال دارم. من یک زن که خود را مسلمان حساب میکند میگوید که الحمدلله مسلمانم، لیکن میگوید از بین مردها مرد ریشدار را بد میبینم، از بین زنها زن سطردار را بد میبینم. آیا این چه حکم دارد؟ از بین مردها مرد ریشدار را بد میبینم و از بین زنها زن سطردار را بد میبینم. و هیچ مرد بیریش نیست کو، همه مرد ریش دار. شاید این خواهر ما دیدن اینجا بعض موی سفیدای بیریشه به همین خاطر گفته باشه. همینا را ما فکر میکنم این خواهر عزیز نخواه که تا این اندازه به عقل باشه. همین شخصایی که علاقه زمان ریشمانیشون آمده است ریش نمیمانند، شاید همینا را دیده باشه و گفته باشه همینها را ما بد میبینم، مقصد سخن پیغمبر اجرا نمیکنند. شاید این معنا را داشته باشد، من چی میدانم؟ من این خواهر را ندیده باشم، مادر را ندیده باشم. و این چنین گفته است که از بین زنها زنهای بی سطر را بد میبینم.
زن سطردارانه. اللهم صل علی محمد. اگر نافهمیده گفته باشه، نافهمیده از روی جهل گفته باشه، توبه کنه خدا میبخشش. از روی دشمنی گفته باشد، از روی بدبینی گفته باشد، دانسته گفته باشد، از دین بیرون شده است، از سر تجدید ایمان کند، اولین کار میکنند نکاحش از سر کند. اگر دیده و دانسته گفته باشد که ریشدار بد میبینم، سطردار بد میبینم، معلوم این است که تو با خدا جنجال داری، با پیغمبر جنجال داری. زیرا پیغمبر ما ریش داشتند، زیرا عایشه مادر ما سطر داشتند. معنای گپ این است که من محمد را بد میبینم، نعوذ بالله. من عایشه را بد میبینم، نعوذ بالله. زیرا صاحب ریش این بود، صاحب سطر وی بود. لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه، صدق الله العظیم. خدا میگوید ای پیروای قرآن، ای بنده های خدا، طرز لباس پوشی را از معلمتان محمد آموزین، طرز سخنرانی را از معلم بشریت محمد آموزین، طرز خوراک خوری را از محمد آموزین، طرز رفتار و طرز گفتار و همه آداب از محمد آموزین. هر چیزی که محمد آورد و ما اتاکم الرسول فخذوه، چیزی که آورد قبولش کنید. چی آورد؟ آیا منه پیغمبر خدا ریش نداشتن؟ ریش داشتن. آیا در منه حضرت ابوبکر که شما آب چشمتان در کیسه هایشان میریزد، منه او ریش نداشت؟ آیا در منه حضرت عمر رضی الله عنه که لو کان بعد نبی لکان عمر، پیغمبر گفت بعد من پیغمبری خاتمه نمیشد، هر آینه عمر پیغمبر بود. آیا منه او ریش نداشت؟ حضرت عثمان وصف ریشش میگوید پیشای برش همه را محکم میکرد ریش حضرت عثمان. وقتی کله مبارک بریدن خونها با قد ریش بریخت. ریش داشت. حضرت علی ریش داشت. دوستای خدا صاحب ریش بودن. برای چی بد میبینی؟ آیا چی جای بد دیدن است؟ چی جای بد دیدن؟ و تو مرد را بد ببین که وی زناکار است، وی حرامخور است، وی خدمت خدا و پیغمبر نمیکنه، تو وی بد ببین. من میگم آفرین مادر، خوش به حالت. آخی ریش چی جای زیبایی دارد که ما را چی مجبور کرده است؟ سخن پیغمبر خدا، سخن خدا و الهی زیبایی دارد، و الهی زیبایی دارد. من نمیگم زیبایی ندارد، زیرا پیغمبر خدا گفت زینت مرد ریش است. خداوند در قرآن میگوید قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله و یغفر لکم ذنوبکم. الله میفرماید اگر کسی دعوا کند که الله را دوست می‌دارم، پیرو پیغمبر من محمد شود صلی الله علیه و سلم، پیرو پیغمبرم شود. وقتی پیرو پیغمبری من شد، دوستش می‌دارم. الله میگوید گناهاش مغفرت میکنید. دادر عزیز، مادر عزیز، آیا چی جمله هست؟ این جمله از روی دشمنی و از روی قصدن بدبینی باشد، اثر تجدید ایمان کن، اثر کلمه عرضه کن، اثر نکاح کن.
حیفی همون گریه های پیغمبر، حیفی همون مهنت های پیغمبر، حیف، هزارها حیف که برای ما امت گناهگار، برای ما امتهای در گناه آلوده حضرت نه بالیشتی خوب داشتند، نه کرپچه ملایم داشتند، نه خانه گرم داشتند، شبان روزن عبادت گریه در حق امت. امروز امت میگوید ما ریش بد میبینیم، برای که پیغمبر ریش داشتن. همون پیغمبری که دست برداشت و گو اللهم امتی امتی و بکا، همون پیغمبری که باری خدایا امتم گریه کردن، نام امتم میگریب حضرت گریه سرازیر میشد. قدر غمخوار بودن، این قدر دوست میداشتن. وقتی حبیب خدا در گریه میگد داده شدن، الله جبرائیل گفت یا جبريل اذهب الى محمد و ربك اعلم فسله ما يبكيك. این حدیثی صحیح است. الله جبرائیل گفت جبرائیل پایان شو، حبیب من محمد گریه دارد، من میدانم که او چرا گریه میکند، لیکن پرسان که وی را برای چی گریه میکند. وقتی جبرائیل آمد پرسید، حبیب خدا گفت الله میداند من برای چی گریه میکنم، رو برای خداوند خبر ده. وقتی رفت خبر داد که الله محمد برای امتش گریه میکند، الله چی گفت؟ چی بشارت داد؟ رو برای محمد بگو این سنرضیک فی امتک ولا نسوءک، این سنرضیک فی امتک ولا نسوءک. رو برای محمد خبر بده که من که پروردگار عالمیان هستم، حتمی پیغمبر روز قیامت راضی میگردانم و امت او را فراموش نمیکنم. امت پیغمبر را فراموش نمیکنم. با دعای پیغمبر الله ما را فراموش نمیسازد. ما امروز دشمن سنت پیغمبر هستیم. ما امروز قدردانی آب چشم پیغمبر را نمیکنیم. بی رحمانه علیه سنت پیغمبر خدا مبارزه میکنیم. از خدا بترس. به خدا قسم در پیش یک مصیبت وزنین برای تو جان کندن است. الله دانا هست که ایمان تو را شیطان غارت میکند. از خدا ترسیدن در کار، فکر آخرت کردن در کار. کسی که میگوید زن را به خاطر سطرش بد میبینم، معنا چی؟ معنا این است یا ایها النبی قل لازواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك ادنى ان يعرفن فلا يؤذين. برادر عزیز، آیت 58 سوره احزاب خوان. امروز قرآن‌های کریلیکی برآمدند. سوره احزاب هوی کن، آیت 58 خوان. پیغمبر الله از بالای آسمان سفارش میده. پیغمبر برای زنها، برای دخترها، برای تمام زنهای مسلمان سفارش خدا را به گوشان برسان. این سفارش بود. چی سفارش؟ یدنین علیهن من جلابیبهن ذلك ادنى ان يعرفن فلا یؤذین. به گوش مردم برسان که الله به آنها سفارش میدهد اینکه گردنهاشون پوشانند، بالای سرهاشون پوشانند، پایهاشون پوشانند، دستهاشون پوشانند. این موضع هایی که شهوت کس را بیدار میکند فقط برای شوهرهاشون حلال است و خلاص. سفارش خدا هست.
زنهای بنی تمیم نزد عایشه آمدن مادرمان. لباسهای شفاف داشتند، لباسهای تنوک داشتند. این منزله که امروز میپوشند را به سوی خدا پناه طلب کردن در کار. شفاف بود، بدنهاشان شاید نمیتافت، فقط تنوک بود. حضرت عایشه مادرمان این لباس دید چی گفت؟ این کنتن مؤمنات فلیس هذا بثیاب المؤمنات. مادرای عزیز گفت اگر شما دعوای مؤمنین مسلمانی داشته باشین، این لباسی در بر کردین، این لباسی مسلمان نیست. گفت سخن عایشه است مادر عزیز، سخن مادرمان. جنسی زن بود، تازه عروسه. نزد حضرت مادرمان عایشه آمدن و هم شاید یگان لباسی ناجور داشت و خوب داشت. عایشه دیدن برابر ناراحت میشد. چی گفتن؟ لم تؤمن بصورت نور من تلبس هذا. این لباس کسی می پوشد که از سوره مبارکه نور درکدار نیست. سوره مبارکه نور خوانید. این سخنهای خدا هست، سخنهای پیغمبر است. و این خاطر این مادر کسی که باشد، اینقدر گفتنی هستم، قصدن گفته باشد، از روی دشمنی گفته باشد، باز میگویم از نو ایمان بیار، نکاح نو کن. لیکن اگر نافهمیده گفته باشد، از روی جهل گفته باشد، توبه کند به سوی خدا، خدا میبخشد. خب یک سوال دیگر میخوانیم. سلام علیکم اکای حاجی مرزا، میبخشید با همین سوال من جواب گردانید. در ماه شوال روزه گرفتن چه خاصیت دارد؟ بعضیا میگویند که گرفتن ثواب است، بعضیا میگویند که هیچ ثوابی ندارد. کسی از ماه شوال 6 روز روزه میگیرد، همچنان است که 1 سال در پیشگاه خدا روزه دار است. ماه شوال این بعد رمضان است که گذشت. خب دویم سوال، برای زن خواندن نماز راست یا شیشته درست می باشد؟ نه، نشسته نماز خواندن زن کلا نادرست است، فاسد کننده نماز است. نمازش در پیش خدا هیچ قدر و قبولیت ندارد. کدام زنی که نشسته نماز می خواند، نماز باید راستا خوانده شود. خب در ماه شریف رمضان وقتی که زن حیض می بیند روزه قرض می شود یا نماز؟ البته این روزه قرض می شود، نماز قرض نمی شود. یعنی کدام زنی که در ماه مبارک بیمار می شود آخر رمضان ده وای چی هست، وای از روزه می دارد و از نمازهای فوت شده هیچ کدام شد دیگر قضا نمی خواند. السلام علیکم اکای حاجی مرزا، من برای شما 2 سوال دارم. یکم سوال، التماس شرط و ضرور است. همین جمعه سوال جواب گویید. از قفای ملایی که زنش را سر داده است، از قفای همین خیل ملا نماز خواندن درست است؟ التماس بابای حاجی جوابش را همین جمعه گویید. درست است. از پس همان ملایی که زنش را سر داده است و بعدا با نکاح کرده و گرفته باشد درست است. خب لیکن ملا باشد، باز میگویم باید که ملا باشد، مثلا علم داشته باشد، قرائت داشته باشد، از مسئله و مسائل درکدار باشد، اصلا همون نام ملاگی را ارزنده باشد. خب درست است. از پسش نماز خوانید، نماز شما را خدا قبول میکنه. یه هر کاری کرده از خودش جوابگر از پیش خدا ده. دویم، اما من پایش درد میکند، اما پایش آب رسد زلال میکند. خب اگر محض کشد درست است یا نه؟ بله درست است. اگر هر یک عضوی ده که آب رسانیدن ضرر میرسانیدگی باشد، اون عضو محض میکشند و اون در آب کار نمیسازند. و آخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمین. انشاءالله من سوالهای باقی را جمعه آینده برای شما جواب میگویم و خدا خواسته باشد از آیندهش باز از قصه های حضرت عثمان یار سیوم پیغمبر
برای شما انشاءالله صحبت میکنم. الحال باشد وقتم تمام شد. بعد نماز جمعه اینجا یک جنازه رم آوردن، خیلی جوان هست، همگی از حیاتش 20 سال گذشته است. تقدیر الهی بوده است، رازگی خدا بوده است، قسمت که در صدمه روبرو می شود. جوانی با عبادت بودن، جوانی بودن که گویم عاشق و مخلص همین مسجد بودن. اینجا گاه اذان می دادن، گاه وقتا اینجا در درسگیری هم می آمدن. الحال که در دوشنبه تحصیل می کردن همونجا صدمه در روبرو شدن. الحال جسدش منتظر 4 تکبیر جنازه ما و شما هست و همه این برای همه ما و شما عبرت است که مرگ به سر هر کدام ما و شما ناگهان می آید و هرچی خدا خواهد البته حمول می شود. ما فقط در حکم خدا راضی هستیم. هرچی به سر ما میاری خدایا، ما بنده های سرکش نیستیم، ما بنده های دعواگر نیستیم، قوت دعوا هم نداریم. خدایا در حکم تو راضی هستیم. فقط دعا کنیم که خداوند روحش شاد کند و قبرش را خدا پر نور کند و باقی مانده فرزندهاش خداوند عمر دراز و توفیق نصیب گرداند و در دل تمامی خیش و قومیت، از آن جمله اینجا حاجی رجب علی برادری که خدمتگار در این مسجد جیانی همین کس هستند، خداوند صبر جمیل نصیب گرداند. اللهم